اینطوری بشینی اینجا؟ بلند شو، میخوام یه حرف مهم باهات بزنم. چه حرفی؟ بگو. تو هم حس کردی؟ از دیروز یهو رفتار پسردایی ایاز کاملا عوض شده. انگار حرفایی که بهش زدی خیلی روش تاثیر گذاشته. میدونی چقدر خوب میشه گلناز؟ اگه تو باهاش ازدواج کنی عالی میشه. چرا داری چرت و پرت میگی؟ حداقل قبل اینکه یه چیزی به زبونت بیاری یکم فکر کن. مگه من حرف بدی زدم؟ فقط دارم پیشنهاد میدم. خب یه بار بهش فکر کن. فقط میتونی برای خودت از این فکرای مسخره بکنی، نه برای من. چرا برای خودم از این فکر رو بکنم؟ الحمدلله که ازدواج کردم. امروز فردا هم میرم خونه خودم. ولی گلناز، من خیلی دلم برای تو شور میزنه. تو میخوای چیکار کنی؟ الان وقتش شده که یه پسر خوب رو انتخاب کنی و باهاش ازدواج کنی. ببین، احساسی تصمیم نگیر. درسته که یکم سنش از تو بیشتره، ولی چه فرقی میکنه؟ آدم خوبیه که دستش به دهنش میرسه، خوشتیپه. حالا یه بار بهش فکر کن. من هیچ نیازی ندارم به این موضوع فکر کنم. تو هم حواست باشه. ببین چی میگم گلناز. خواهر، من به اعتماد حرفه تو دخترمو فرستادم خونه. خودت بهم گفتی که خیالت راحت باشه، برای همین الان وظیفه توئه که مراقبش باشی. پس خواهر چرا همینطوری دست رو دست گذاشتی؟ تو که گفته بودی فهیمه رو میشونی سر جاش. پس حالا چی شده؟ آخه از چی اون میترسی؟ اصلا برای چی نمیری خونش؟ چرا نمیری باهاش حرف بزنی؟ برو پیشش، ازش عذرخواهی کن. میخوای زانو بزنی، التماس کنی، هر کاری، ولی هر جور شده باید دختر من از دست هوو نجات بدی. اصلا میشنوی چی میگم یا نه؟ خواهر؟ آبجی هاجر؟ اگه تو بخوای میشه دوباره زندگی امجد و بیتار و سر و سامون. اگه تو قبول کنی که با گلناز ازدواج کنی، من با فهیمه حرف میزنم که طلاق دردانه رو از امجد بگیره. اون وقت تموم قصه‌مون تموم میشه. اول بگو این شیرینی برای چیه؟ تو اول بخور، بعد بهت میگم. تا وقتی نگی چیه چطوری بخورم؟ بگو. بخور میگم، وگرنه نمیگم. باشه. حالا بگو. این شیرینی رو به خاطر اینکه رفتی سر کار برات گرفتم. بعدش هم میدونی با خودم نذر کرده بودم که اگه تو بری سر کار من 5 کیلو شیرینی پخش میکنم. جدی؟ آره، ولی یه مشکلی هست. اون چیه؟ راستش نظر دوم این بود که برم پیش داداش صاحب زیارتش کنم. اون که مشکلی نداره، خودم میبرمت عزیزم. ولی مامانم اجازه نمیده باهات اونجا بیام. نه من خودم بهش میگم، به من نه نمیگه. آره این که هست، ولی تو هیچی بهش نگو. نه تو هر جور شده باید نظرتو ادا کنی. نکنه کارمو از دست بدم. نمیتونم همچین ریسکی کنم. نه تو کارت به هیچ وجه کنسل نمیشه. خودم مامانو راضی میکنم. فقط تو با کسی حرف نزن. باشه شیرینی بخور. گلناز منو واقعا دوست داره. همین که برم پیشش بمونم همه چی رو فراموش میکنه و مثل قبل با هم رفتار میکنه. میرم پیشش، حتما منتظرم تا برگردم. آره اون به جز من محاله به کس دیگه ای فکر کنه. آخه چطوری میتونه منو رد کنه؟ ببین سرمد، من میخواستم دیگه هیچ وقت اینجا نیام، ولی امروز فقط به خاطر تو اومدم. تو که یه وقت تحت تاثیر بازی فهیمه قرار نگرفتی. نه نجیب، اصلا اینطوری نیست. پس چطوری است؟ بهم بگو بدونم. خب قضیه همونیه که قبلا هم بهت گفته بودم. باشه، اگه همون حرف قبلیه که من همین امروز بهشون بگم بیان ببینن. امیدوارم مشکلی نداشته باشی. من یه چیزی رو نمیفهمم. آخه چرا انقدر عجله داری که فهیمه رو از این خونه بیرون کنی؟ این چه حرفیه که میزنی؟ چرا باید عجله داشته باشم؟
خودت از اول عجله داشتی. آره من عجله داشتم ولی الان ندارم. میخوام اول با خیال راحت یه خونه خوب براشون پیدا کنم. مگه خوششون اومد بعد بگم از اینجا برن. آها. بعدش به فروختن این خونه هم فکر میکنم. سرمت فکر کنم یه 6 ماهی کار داشته باشی. 6 ماه طول بکشه یا 1 سال، ولی من این کار رو نمی کنم. در واقع من حس میکنم تو تحت تاثیر حرفای فهیمه قرار گرفتی. منظورت چیه؟ من که متوجه نمیشم. من خیلی باهات حرف زدم، ولی اگه بازم حرفامو متوجه نمیشی باشه دیگه، من هیچی نمیگم. ببین سرمت، فهیمه اصلا زن خوبی نیست. همه یه فامیل پشتش حرف میزنن، هیچکی نمیخواد ببینتش. ارتباط برقرار کردن اونم با همچین زنی فقط و فقط بی‌آبروییه، نه چیز دیگه. تو یه آدم شریف و آبرو داری، هرچه زودتر باید از دستش خلاص شی. آخه اون یه آدم مکاریه که تا به خودت بیای از دست رفتی. اگه نجاتم پیدا کنی دیگه هیچ وقت نمیتونی تو صورت کسی نگاه کنی. تو نگران من نباش، خودم خوب میدونم که باید توی این مواقع چی کار کنم. آره یه چیزی رو حتما باید بهت بگم. قبل از اینکه تصمیم بگیری به هر زنی تهمت بزنی 1000 بار باید فکر کنی، چون که بعضی وقتا به خاطر کلماتی که از ذهنت بیرون میاد باید هزینه خیلی سنگین رو بپردازی. حدسم کاملا درست بود. مشخصه تو بدجوری به دام فهیمه افتادی. الان فقط خدا میتونه نجاتت بده. این حرفا چیه که داری میزنی؟ نه من به دام هیچ کسی نیافتادم نجیب. یه حقیقتی رو خوب متوجه شدم، اونم اینه که فهیمه یه زن شریف و با عزته. تو همین چند روز همه یه حقیقت رو فهمیدی؟ خیلی خوبه. اگه دنبال حقیقت باشی یه روزم برات اضافیه. من الان خیلی پشیمونم که به جای اینکه به چشمای خودم اعتماد کنم اومدم به حرفا و زبون تو اعتماد کردم. به خاطر حرفای تو منم همونطوری فکر کردم که تو داری بهش فکر میکنی. حالا معلوم نیست تا کی این عذاب وجدان قراره با من باشه. واقعا خیلی حیف نجیب. من الان 2 روزه که اینجام و حاضرم به خاطر شرافت اون زن قسم بخورم و شهادت بدم. بعد تو این همه سال این چیزا رو متوجه نشدی؟ مگه چه بدی از اون زن دیدی؟ فقط این که اون بیوه است، نیازمنده. به خاطر تامین کردن زندگی خودش و 2 تا دخترش از خونه میره بیرون و کار میکنه. تو میگی که تموم فامیل پشت سرش حرف میزنن؟ باید تو روی همچین فامیلی توف کرد که به خواهر بیوش و دخترای یتیمش همچین چیزی رو نسبت میدن. خیلی ازت ممنونم نجیب که توی مدت سعی کردی به من کمک کنی، ولی از الان به بعد دیگه نیازی به کمک تو ندارم. واقعیت اینه که من اصلا دیگه نمیخوام تو رو اینجا ببینم نجیب. محبت کن، از اینجا برو. دیگه هرگز برای اومدن تو این خونه تلاش نکن نجیب. فکراتو بکن. برو. تو میگی که تمام فامیل پشت سرش حرف میزنن؟ باید تو روی همچین فامیلی توف کرد که به خواهر بیوش و دخترای یتیمش همچین چیزی رو نسبت میدن. خیلی ازت ممنونم نجیب که توی مدت سعی کردی به من کمک کنی، ولی از الان به بعد دیگه نیازی به کمک تو ندارم. واقعیت اینه که من اصلا دیگه نمیخوام تو رو اینجا ببینم نجیب. محبت کن، از اینجا برو. دیگه هرگز برای اومدن تو این خونه تلاش نکن نجیب. اونا هنوز اینجا یا رفتن؟ چی شده؟ هیچی مامان. داری گریه میکنی؟ نه مامان، برای چی گریه کنم؟
این اشکای شوقن. من امروز خیلی خوشحالم. خیلی خوشحال. فکر نکنم خوشحالی به خاطر پاس شدن امتحانات باشه. حالا چی شده که اینقدر خوشحالی؟ مامان فکر کنین میخواد یه چیزی رو به یه کسی بگین، ولی جرأت این که اون حرفو بگین رو نداشته باشین. بعد دقیقاً همون حرفو از زبون یه نفر سوم بشنوید، چقدر خوشحال میشید. حس میکنید که دیگه تنها نیستید. در واقع یکی دیگه است که داره بهت فکر میکنه. من امروز برای اولین بار احساس کردم که تنها نیستم. یکی دیگه هم هست، همراه ماست و به همون فکر میکنه. تو چی داری میگی دخترم؟ من که هیچی نفهمیدم. مامان، این پسر دایی شما که اومده اینقدر با دایی نجیب نشست و حرف زد، اینقدر باهاش حرف زد که من نمیتونم بهتون بگم. مگه چی گفت؟ چی گفت؟ بگو چی یا نگفت مامان. حتی اینم بهش گفت که لطف کن دیگه هیچ وقت پا توی خونه ما نذار. من نمیخوام با آدمایی مثل شما در ارتباط باشم. مامان، اون امروز خیلی خوشحالم کرد. باشه نمیخواد این قدم خوشحال بشه. بگو ببینم با دردانه حرف زدی؟ راستش خیلی سعی کردم باهاش حرف بزنم مامان، ولی اصلا نمیخواد به حرفای من گوش بده. مامان امجد الان داره میاد دنبالم. شما میای دیدنش یا نه؟ مامان من دارم با شما حرف میزنم. اگه میخوای بری برو یه چیزی خوب یادت باشه که از امروز هیچ نسبتی با هم نداریم. مامان این چه حرفیه که داری میزنی؟ من که فرار نکردم از این خونه بذارم برم. من فقط با امجد به روش درست قانونی عقد کردم. وقتی میخواستی ازدواج کنی فکر نکردی که باید از من اجازه بگیری؟ دیگه چرا برای رفتن اجازه میگیری؟ برو هر کاری دوست داری انجام بده. من دیگه هیچ نسبتی با تو ندارم، فهمیدی؟ مامان آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیدا. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. مامان منو از اینجا برو دردانه. برو. دردانه داری چی کار میکنی؟ آخه چرا داری اینجوری از خونه میری؟ دردانه من که این خونه رو ول نکردم برم. فقط با امجد عقد کردم و دارم میرم. الانم اگه مامان نمیخواد منو تو خونه خودش نگه داره میل خودشه. من چی کار میتونم بکنم؟ ببین مامان الان عصبانیه. یکی دو روز دیگه صبر کن، خودم راضیش میکنم. لطفاً حرفمو گوش کن، اینطوری نرو. یکی دو روز صبر کنم؟ نمیتونم بیشتر از این صبر کنم. اگه همین الان با امجد نرم ممکنه اون ولم کنه بره پیش اون دختر بتول. الان بیرون وایستاده منتظر منه گلناز. من حتما باید برم. اگه یه وقت اون بره زندگی منم نابود میشه. ببین من چی میگم، امجد کجاست؟ صداش کن، من باهاش حرف میزنم. ببین این که از این خونه بذاری بری راهش نیست. لج نکن دیگه گلناز، دیگه نمیشه کاریش کرد. مامان دیگه هیچ راهی جز این برام نذاشته. هیچ چاره‌ای برام نذاشته. نمیدونم چی کار کنم. تمام درا رو بسته شدن. الانم حتما باید با امجد برم. دیگه نمیتونم بمونم. چند روز دیگه که عصبانیت مامان کم شد منم برمیگردم و راضیش میکنم. من میدونم که کارم غلطه، ولی آخه چی کار کنم؟
یه بار دیگه فکر کن دردانه. فکر کردم. مراقب مامان باشه؟ مراقب خودت هم باش. خیلی زود برمیگردم. دردانه لطفاً یه بار دیگه فکر کن. دردانه دردانه کجایی گلناز؟ خیلی وقت دارم بهت زنگ میزنم. چرا جواب تماسمو نمیدی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینم از خونه بهشتی کوچیکمون. تو این مدت کم همین گیرم اومد. به نظرت چطوره؟ خیلی خوبه. میدونی چیه؟ امروز من و همه دوستام کل روز داشتیم این خونه رو مرتب میکردیم. همه چی هم آماده کردیم تا تو راحت باشی. ممنون. بیا نشونت بدم. خب و اینجا هم اتاق خوابمونه. چی شد؟ چرا ساکتی؟ خب چیزی نیست، فقط من قبول دارم که با ناراحت کردن بقیه هیچ وقت نمیتونیم خوشحال باشیم. در مورد مادرم نمیتونم چیزی بهت بگم، ولی مطمئنم که خاله فهیمه حتما قبول میکنه. اون نمیتونه خیلی از دستمون ناراحت باشه. برای چی ساکتی؟ چی بگم؟ هی، من تمام روز داشتم این خونه رو مرتب میکردم. حداقل میتونی یکم ازم تعریف کنی. باشه عزیزم، چطوری ازت تعریف کنم؟ اینو خودت بهم بگو. آها، پس اینم خودم بهت بگم. خوبه، باشه. میتونی من چطوری تعریف میکنم؟ اینطوری تعریف میکنم.
میدونی چیه؟ امروز از همه روزا خوشگل‌تر شدی. مامانم پشت خطه. بله مامان. زود دردانه رو طلاق بده، برگرد بیا خونه. منم به جاش فراموش میکنم که دست دختر فهیمه رو گرفتی و آوردی تو خونه من. اون وقت میتونم ببخشمت. مامان من به این امید جواب تماستون رو دادم که شاید متوجه اشتباهتون شده باشین. گفتم حتما ازم میخوان که با دردانه برگردم خونه، ولی اشتباه کردم. با شنیدن این حرفتون دیگه تصمیممو گرفتم که دیگه هیچ وقت جواب تماساتون رو ندم. خداحافظ. امجد خدای من، نمیتونم از فهیمه شکست بخورم. من برنده میشم، نمیذارم دوباره به هدفش برسه. پسرم نمیتونه باعث شکستم بشه. من از فهیمه شکست نمیخورم. اون نمیتونه از من ببره. من نمیذارم فهیمه ببره. اون نباید از من ببره. فهیمه نمیتونه. چی شده هاجر؟ اون همیشه از من میبره. قبلا هم ازم برده بود، الانم دوباره داره میبره. من نمیذارم شکستم بده. هاجر خودتو کنترل کن. شکست نمیخورم. اون همیشه برنده است، همیشه میبره. ولی این دفعه دیگه نمیذارم. همه چی درست میشه. تو چت شده عزیزم؟ من چقدر تلاش کردم. مگه تلاش نکردم؟ پس چرا دارم شکست میخورم؟ از فهیمه شکست نمیخورم. نمیتونم ازش شکست بخورم. نمیتونم. من برنده میشم. من ازش میبرم. نمیخوام این بار شکست بخورم. بله بفرمایید. اگه چیز دیگه ای هم لازم داشتین به هم خبر بدین. گالاس. بله. باید یه چیزی رو بهت بگم، ولی نمیدونم چطوری باید بگم. بفرمایید. تو خیلی زود عصبانی میشی نه؟ واسه همین باید قبل از گفتنش یکم با خودم فکر کنم. نه اینطوری نیست. شما بفرمایید. ببین دردانه که رفت خونه خودش، به زودی تو هم ازدواج میکنی. اون وقت تو هم میری خونه خودت. تو حالا هیچ وقت فکر کردی که مامانت چطوری تنهایی زندگی کنه؟ من متوجه نشدم. ببین وقتی برای ازدواج عروسی هیچ بزرگتری پا پیش نذاره، کوچیک‌ترا باید کار بزرگا رو انجام بدن. من قصد دارم با فهیمه ازدواج کنم. خودم میدونم که اگه من باش حرف بزنم هیچ وقت قبول نمیکنه، ولی اگه تو باش حرف بزنی اون بدون شک قبول میکنه. تو با مادرت حرف میزنی؟ میدونم که این موضوع یکم عجیبه، ولی مگه چه اشکالی داره؟ بگو دیگه. باش حرف میزنی؟ بله. بله. گلناز. بله. برای سرمرد غذا بردی؟ بردم.
الو کجایی؟ خیلی وقت دارم زنگ میزنم. برای چی اینقدر زنگ میزنی؟ چون یه خبر خوب دارم. راستش من تصمیم گرفتم که با دختر رئیسم ازدواج نکنم. میخوام با تو ازدواج کنم. هرچی باشه چطور میتونم فراموش کنم که تو عشق اولمی؟ آدمم که عشق اولشو به این زودیا فراموش نمیکنه. تو فقط بهم بگو که کی مامانمو بفرستم بیاد. برای خواستگاری میگم. فردا بیاد. مراقب باش چی داری میگی؟ اگه بازم اسم منو به اون زبون کثیفت بیاری اون وقت زبون تو از حلقومت میکشم بیرون. چی شد گلناز؟ دارم راست میگم. به خدا میخوام با تو ازدواج کنم. اگه باورت نمیشه خب گوشی رو میدم دست مامانم. من باهاش حرف زدم اونم راضیه. تو داری منو مسخره میکنی؟ من تصمیممو گرفتم. اصلا تو کی هستی که تصمیم بگیری؟ با تو ازدواج نمی کنم، با اون میکنم، با اون ازدواج نمی کنم، با تو میکنم. آخه تو چی هستی؟ باشه برو با هر کی دلت میخواد ازدواج کن، ولی یه چیزی یادت باشه، اگه دوباره اسم منو به زبون کثیفت بیاری برات خوب نمیشه. الو ببین وقتی برای ازدواج عروسی هیچ بزرگتری پا پیش نذاره، کوچیک‌ترا باید کار بزرگا رو انجام بدن. من قصد دارم با فهیمه ازدواج کنم. خودم میدونم که اگه من باهاش حرف بزنم هیچ وقت قبول نمیکنه، ولی اگه تو باهاش حرف بزنی اون بدون شک قبول میکنه. گلناز کجا داری میری؟ ظرف بیارم. چه ظرفی؟ ظرف غذا دیگه مامان، اگه بر ندارم مگس روش میشینه، برم بیارمش. ولی الان معلوم نیست غذاشو خورده باشی یا نه. حتما خورده مامان، حتی اگه نخورده باشم دوباره برمیگردم. این دختر چه شده؟ چی شده؟ باشه من مامانو راضی میکنم، ولی چی به من میرسه؟ هرچی خودت بخوای. هرچی خودم بخوام؟ آره هرچی که خودت بخوای. باشه پس امروز به من یه قولی بدین. چه قولی بدم؟ مامانمو همیشه خوشحال نگه دارین، هیچ وقت ناراحتش نکنید، هیچ وقت هم نذارید تو چشاش اشک جمع بشه. مامانم همیشه تو زندگیش فقط غم دیده، خیلی به سختی زندگیشو گذرونده، هر کی بهش رسید فقط اذیتش کرد، هیچ وقت هیچ کس باهاش نشسته و قصه‌شو بخوره. من فقط میخوام که شما همیشه خوشحالش کنید. من بهت قول میدم که همیشه باعث خوشحالیش باشم. هیچ وقت نمیذارم قصه‌ای سمتش بیاد، هیچ وقتم نمیذارم تو چشماش اشک جمع بشه. هم باشه الان میرم باهاش حرف میزنم. ممنون.
این چه حرفیه داری میزنی؟ نکنه عقل تو از دست دادی؟ مامان من عقلمو از دست ندادم، خودم میدونم چی دارم میگم. گلاس من همین الانشم حسابی از دست دردان عصبانیم. پس تو دیگه بیشتر منو عصبانی نکن. لطفاً مامان اینقدر به اون فکر نکنید، اون هر جا که هست خیلی هم خوشحاله. گلاس از اینجا برو بیرون، دارم بهت میگم همین الان از اینجا برو بیرون، وگرنه من عصبانی میشم و خیلی هم بد میشه. مامان گوش کن ببین چی میگم. مگه من دارم این حرفا رو الکی از خودم در میارم؟ اون خودش ازم درخواست کرد که اینو بهتون بگم. بعدم اگه چه اشکالی داره مامان؟ دردانه که الان رفته سر خونه زندگیش، فردا منم ازدواج میکنم و باید از این خونه برم. بعد شما چیکار میکنی؟ شما تنها میمونی. لازم نکرده به فکر من باشی. میرم ازش بپرسم کی بهش این حقو داده که به دختر من همچین حرفی بزنه. شما همچین کاری نمیکنی. اصلا شما میتونید اون بدای نجیب چیا گفته؟ گفته که من حاضرم به پاکی و نجیب بودن فهیمه قسم بخورم و شهادت بدم. با اینکه این همه آدم اینقدر پشت سرمون حرف زدن و تا دلتون بخواد دروغ گفتن، امروز اگه ما اینجاییم فقط به خاطر اونه. مامان این حرفش از روی حقیقت بود، تمام ترس و وحشتای منو تموم کرد. من اصلا نمیخوام وقتی بعد این همه سال از این همه ترس و وحشت نجات پیدا کردم دوباره اسیرش بشم. یکم فکر کنید مامان. امروز اون آدمی که به پامون مونده اگه اونم بذاره بره از پیشمون، باز میمونه همون آدم و همون حرفا. شما تا کی میخواین با این مردم مبارزه کنی؟ چرا اینقدر خودتو اذیت میکنی؟ مامان لطفاً مامان حرف منو قبول کن. لطفاً یه چیز دیگه هم بهتون بگم. تا زمانی که شما نخواهید ازدواج کنید منم ازدواج نمی کنم و این آخرین حرفم بود. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اصلا شما میدونید اون بدای نجیب چیا گفته؟ گفته که من حاضرم به پاکی و نجیب بودن فهیمه قسم بخورم و شهادت بدم. تا زمانی که شما نخواهید ازدواج کنید منم ازدواج نمی کنم و این آخرین حرفم بود. شما نباید این حرفا رو به دخترم گلاس میزدین. اون بچه است، خیلی نادونه. شاید شما درست میگید. نباید این حرفا رو به اون میگفتم. ولی چی کار میکردم؟ هیچ راهی برای رسوندن حرفام به شما پیدا نکردم. پیامتون رو شنیدم، ولی این خواسته امکان نداره. برای چی امکان نداره؟ آخه مگه چه اشکالی داره؟ شما اینطور فکر کنید که من هیچ وقت نمیتونم به ازدواج حتی فکر کنم. اگه خودتون بگین اینطوری فکر میکنم. فقط در همین حد بگم که من نمیتونم ازدواج کنم. اگه شما یه دلیل موجه برای این تصمیمتون بگین منم مخالفت نمیکنم. من نمیخوام با ازدواج کردن اونم با شما ثابت کنم که حرف مردم درست بوده. ببینید الان اون کاری رو بکنید که به خاطرش از آلمان تا اینجا اومدید. خانمتون اونجا منتظر شماست. اون وقت شما اینجا دارین به ازدواج دوم فکر میکنین. این تصمیما به شما نمیاد. گوش کنید. هیچ کسی اونجا منتظر من نیست. همین 6 ماه پیش از هم جدا شدیم. خب منم نباید این اشتباه میکردم. منم نباید اون ازدواج رو به هیچ وجه تموم میکردم. ولی طبق قانون اونجا زنم ازم درخواست طلاق کرد. اون موقع منم تصمیم گرفتم که دیگه هیچ وقت ازدواج نکنم. ولی همین که اینجا آمدم و شما رو دیدم کلا نظرم عوض شد. اگه شما با من ازدواج نکنین شاید دیگه هیچ وقت نتونم به ازدواج فکر کنم. یه چیزی بهتون بگم، بعضی وقتا دکترای خیلی ماهرم تو تشخیص بیماری اشتباه میکنن. چه آزمایشایی که پشت آزمایش نمیگیرن.
ولی بازم در نهایت متوجه نمیشن که آخه اون بیماری چیه. واقعیت اینه که ما آدمای معمولی همین هستیم که همش به دنبال خوشبختی میگردیم، ولی هیچ وقت به اون خوشبختی که دنبالشیم نمیرسیم. همه اینا فقط یه دلیل داره. دلیلش هم اینه که هیچ وقت به اون غم درونمون نمیرسیم. نتیجهش هم این میشه که کل زندگیمون قصه میخوریم. شما میخواین دختراتون رو خوشحال ببینین دیگه، ولی اینا نمیدونید که خوشحالی اونا در خوشحالی شماست. تنها آرزوی اونا خوشحالی شماست. وقتی این حرف رو به گلناز گفتم، اون ازم یه قول گرفت. اونم این بود که من طی تمام زندگیم شما رو خوشحال کنم. هیچ وقت نذارم چشماتون اشکی بشه، هیچ وقت نذارم ناراحت بشین، هیچ وقت نذارم غم و غصه بیاد سمتتون. این راز خوشحالی دختراتونه. اگه شما خوشحال باشی اونا هم خوشحال میشن، وگرنه اگه ازدواجم کنن و از اینجا برن همیشه قصه میخورن. اگه میخوای اونا رو همیشه خوشحال و آسوده ببینی، پس لطفاً خوشحال باش. من بهتون قول میدم هیچ وقت نمیذارم شما اذیت بشین. من تمام تلاشمو میکنم که شما همیشه در راحتی و آرامش زندگی کنید. ازتون خواهش میکنم به من اعتماد کنید. قول میدم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.